عادتك الإحسان للمسيء عادت تو احسان به اهل گناه به اهل معصیت به همون گناه دونه دونه میگن چون خدا نکرده یا همه وجود آدم و مثل ویروس میگیره. مردم خوب مراقب باشیم. اصلا وظیفه شرعیه برا ما از جانمون مراقبت کنیم. اینها امانت خداست به ما. نمیشه اینجوری از کنار امانت گذشت. مردم چقدر حواسمون هست، مادران این چند روزه چقدر حواسشون هست اهل خانه مریض نشن. دونه دونه آمون چقدر به خودمون حواسمون هست، مخصوصا به بچه آمون، مخصوصا مادرها بیشتر از همه نگران. مردم نکنه برای جسممون همه نگران باشیم که حق داریم و به جاست، اصلا وظیفه است، اما حواسمون به روحمون نباشه. فرمود در آخر از زمان مرگ ابیض زیاد میشه، یعنی مثل همین مرگایی که بی سر صدای آدم از جون میفته، مرگهای فراگیر. پناه میبریم سر سفره حسین، اما نکنه دلامون تو این روزها بمیره، نکنه حواسمون به همه چی باشه جز اینی که اینا همش حواس جمعیه. نکنه اینا برای این ما حواسمون بیشتر جمع بشه. مهربون آمدیم در خانت، مهربون نکنه گناه مثل ویروس همه دلمو بگیره بیچاره بشم، نکنه دلم بمیره بدتر از مردن جسم مردن دله. چقدر آدم ها که ظاهرت زندن و اما خیلی وقت دلشون مرده، مرده های زنده نما شدن. من بهت پناه میارم. عادت کل احسان للمسیء و سبیل کل ابقاء للمعتدین. هر کجا صدای منو میشنوی دستاتو بیار بالا. اللهم فهدنی هدی المهتدین وارزقنا اجتهاد المجتهدین ولا تجعلني من الغافلين المبعدين واغفر لي يوم الدين.